بیا بیا باید میدی تو خمون نه مرغ ترکیه سلطان همشیگان یعنی دوشوی اولین بارم بیشاید قدم ها جیره سانه سی بازیکن فوتبال نه این دوشوی اولین بار بیچه سی رونالدو تنه جیره اینا را تکانسی که حسن قلبم ایشی هست دقیقه یعنی گل خرده اومدم چی دار؟ هلا الان چی دار؟ Simplesmente. Kokos خود کیرای. حالا سعی می‌کنم خب ببین یه جیر شده right بنا برام یعنی یه جنبی مثلا اینجوری خب یه مارتوز قیافه بیا ما عزیزم بیا از این فرار کردم اونم رام سیتی برو جمعان بخیر عجیزی برو
بیا بیا حال منیه حال منیه بیا مست پیره زنه میشه داری تا راه را بیا بیا سکیت استوی آوردمش آوردمش نه این چند دقیقه بریمش راحت دوره من هر تو خطری ما تو خطری تیر رفتی تو مدام جهت برا زشته تو مدام جهت برا دست رو کامون تاوری نیست بزن خلش زنی باید بیو اج دوباره؟ دوباره استاد که تایی کرده حالی جانیو نه بوی زنده دست همه دونه تصور داره بابا دست همه ایری تصور کرد بهتر بابا بیا بیا جدی الان کاری من شواره ماشاءالله بابا بیجه برو نه من پرتقال من چیله خیلی دلار بوده لایت تازمان بیشه بوده بزن بابا شو اسپانیا خیلی خوب بازی کرد برو بابا شو ایرو کارم راسته تشه بجنم تو طرف شبیه خوبه بازش کن بریم باش
tutto, siete tutto. Lo vedo. Ya. Viene. Io, in base costa ci più. Scettata lì. Non scettata lì. يو كذا كور اسمش منطقة إيمان كبونية شباب بعد الوقت بيبنون بابا دي بازا فتشكين كبير بابا شنو تصور نمشي وتصور نمشي سيكت سلمان سنشا شنو بخير؟ تصور نحط يواشاش ايش نوصل؟ ياتون نيك خلي شو وين الخفي؟ نيك خلي يقوم بس تمييز ودمج كتبه زعلان من القضاء ولا من ذكرنا کی بود به من خندی کی بود من توی دندونم این چی بابا این چیه خودت بابا بابا میخوام سم بزنم ایلی برم ها ایلی برم لباسم از شما خب من سم بزنم سم خو بیا نه بر ثبت تا خود ربره ثبت کار نیوی بطاق مران سم بزنم بیا حبيب كنت سكن نوم قصدي؟ اه بلا میخرم برات یه ماه دیگه خوشی آیاده بس باید خود یه زانو می نمیدونم خواهدم این هم میزاست سن داوا یه میزارم سمت کنم سم برقه بوشت یا برقه میخوام بزنم چیچه لبا بکشم تا دکترمون نخواهی شانس خوشنو İristan duruşma ku. Brutna. Ne kuşuyor? من نمیستم چه شاهزاده خبری بشین سم ستوی ریسیو من میخوام سم بدیم Gelme bir tasar da vursa. بابا اونه بیا بابا اونه بیا تکرام سم نه بیا تکرام سم بیا بیا رای دمت بیا مرة هو ماشي
بازم یه پیجان به برون میبینیمش. گوش وحشتناک. خیلی فضای زیاده، خیلی سخت زاده. تخم رو نه. ما چیزی یاد داشتم رنته خالمینی یاریم، خیلی هم خوبه، مهربونه. اول دختراموی پژمان اصلا باور نکنی ای وقتی در باش به حرف علیه چیزن، واقعا مهربونه. هر موقع هم کسی که من داشته بود نیاز داشته بود که من چی کنه، اصلا نیست که بعضی صحبت داریم فاطمه نبینو میگم اصلا اصلا نیست. خیلی خوبه. من همیشه کمش میکنم، هر چی نیاز داشته بود چیزی بخوان میدم. یه نصف سهمش هم میخوام اسب بزنم که یه خورده ای هوا خونای تره، یه چینه فعلا بزنم و یه نصف در کسی نیزنم. اون موقعا چیچل بهتر یایم وری. واقعا گوستن یه چی مزخرفی هستن، هم چیچی آره هم یه مریضی آره، اصلا علاقه گوستن ناره. سلام، میخوام یکی داشتم شو بزنم چه چه قشنگ بیانه در طلب راه ممکنه سنزی ما زیاد بکنم اون رخوای من داشته زمانی رو
ولی سینیلا تا همی برام نشید همی Ja, c'est ingénieux. میشه؟ Also, wir haben wieder angeschaut. میتون؟ Ja. Hier ist noch was von Künstler. Hier ist noch mehr. تو بجید Teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam. خب بیا رو برش کن رو برش کن با خودت داره آوردش؟ خب الان همه اینا هست بیا بیا اینو بپرس نه دیگه با کنیمش خوش هبیره ها خوش هبیره ایگون خوش هبیره نه اینا خوش هبیره باش من مرتضی Annem yapmış. Tadını şarladılar şimdi. Bütün çıkarıyor. تجربة معكم؟ حسيتي سيارة عرجة دي ويخا أنا كي تعرفني أي؟ أبيت تعرفك
الان این هی تا چند مایده؟ اگه تا چند مایده بزنی را میگم میخوام نشو بابا بچه قشنگی حتی یه مثل اینچ آرم نکشیدیم تو بهتره بابا داده اگه بزنی خوام دیگه آبسی بکن خواسته آشان بیدم فقط اوکی بابا اصلا فعلا از بچه حرف اوکی هفتش ماه یه سال یک ساله نه؟ واسه باید خب دراسه بخواه دنیا بیا یه سال نو یا اول فصل حالا تا زبون تا 5 تا قشنگ کنیم همین دوتان از ظرف کو آینده کنه کو این زمین جبوتی سیشی من چه کنم؟ منش جلگو بزنم امام یه تو جیبی با 7 ساعت 8 ساعت یاد زنده کردی یه کتاب داشت دور زمونه از زمونه اون موقع دیر بود و سخت چشیم الان هم دیگه چه سخته به اونه بازار تا الان حسرت 1000 تا چی و دل خمومون البته یه دونه اسباب بازی نروشتیم یه دونه باشه اول یه چیزی دیگه مشکلی که این مدل مثلا بچه مشکلی الان 5-6 ماه نه اصلا رو زیادش بگیرم تا کارم حسابی مستقله بود تا 3 سال نماز داره نمیده چی باید بدون این یا الان چه اذیت ممکنه اون موقع کارم بکنم معیار بغلم بی یه سره هی مجبورم پای ساختمون کارگر آشپزی بره بیا برو کو بیا خیلی اذیت بود خیلی نمیخوام خواهد اصلاح کنم یعنی ما بچه بعدی باید 1 سال 9 ماه صبر برا بابا بدو سیم وان سرش برا برا بابا خیلی خوبه یه ساعت بابا دورمون چومه چه دیگه انسان چه یه ساعت دیگه تازه دیگه Olha que não vejo. Calxana.
تو سر خوری بذاری بس می بهتر بس بعد دفعه من خود من رو نکنم واسمه خیلی گاهی ماذا ايش نسيش فراغ بس زمان سيد زورنا خوش خورس سیمسرش بستم سیم بیستش تمام بس زرو نگم گاز یه بس گردم تو سر خوری دارم کوکو باز می‌کنی صابونوني؟ لا نقطة جميلة لغات إذا الباس مخصوص جدا صابونوني بالا خیلی بده خواه بزن اصاب یه کبریت بزن یه زنن تو؟ زنن کتام نگیری بزیار بخیر زين هيوني فوق عشان ولا وجهك انا قلت
غير طبقة النشيدون نمرة كسر تبي شيء شوية نعم طلعت فرشة شنكني دست عشان لا فرشة شنكني ويا كم هذا يزيد من شو عملي لاش ترى بينام دست عشان شيء تبي غير زوجي الإنسان تقولي ما بس يمينه ولا خليش لقاء الوظيفة منصفة كل الفاوز بس رأي الدهر اشتري لا 11 تا 50 میلیون حساب کن 550 میلیون بخواد من نفع الان 550 میلیون دلار داریم $4,000 تقریبا 4,000 دلار فقط هزینه خاطر تا خوری یعنی یه قد جیبمون بکنیم 3 میلیون میام با ارشد میلیون با قطعا هزینه زیاد اولا که کودر خوابی بالا چون ساختمون زوج زاوه یه 80 میلیون 550 میلیون خوری خواهی 630 دوباره ستو بگم بخوری ماورز خیلی سیری خواب جمعات اصلا نمید بالا بس کسی خیلی اردوگاهی خیلی راحت‌تر داریم. دومن راحته خیلی خاصه که اردوگاهی بالا هم خاطر مشتری پادری هم خاطر دیگه. ببست من پیش بدارم این ساعت که نه، ما اردوی بهتره. میرم ای دیدم نه در پاتا در می‌آید که بری بالا. والله اصلا قد ده فیزیوتراپی هم نبرد نه. پنج جلسه ده واقعا اصلا باش تنی با بیشتر بچه تایی سودان نه تا اینجا نمی‌کنم. نه
35 سالم بود 3 تا بچه داشته بود معاف هستم بیش 5 سال است سنی کن ببید 2 تا بود راستی چه زوری زندگی به طبقه آبه ها چقدر دارم 30 سال مخون بچه تا 5 سال میتونید بچه دارم با چند تا بچه شد؟ 5 سال ده نه چند تا بچه؟ 3 تا الان نه الله خدایی الان دست من چسی بینن تا اونجا خوش یاده بس شیرم برم امرم بالا
من تاتا زرا چیکم؟ باشه تاتا سعی سعی میار باشه. Hiç yarın yine verdim. بتخيل شباب دي مرة استراحة بالله فقط كنت بعد الحين مثلا بالله تشيكين تغبر يلا نحن يا صار ناصان فوني مش بس من ذا غديارو تبى أزبونا بس عن ناس بكني نعم نعم بس إذا مستقبل لهم تشنو بوتا خب امی این گلزن بزن باقی تلفن داریم و بس لا تامت سیبیا تامت برام بشنا جوزه میخری؟
یه اینی خام یه چی واسه همه رسونه چی شیرم حالا مغازی هم اصلا کلو بیده بس بخون tabii بروز شمسی بروز شده بیرون ولی آخوش انزانده ستا بروز سنه تو سعید نست نه والا بزان ایو بخل من رفت طبق معمول شايفينه ايش انا بقول تنين السيركو سناف دومان تموم حتى كده درس تنين السيركو تام بيام شبابكم اينا ما درس تجيسي نه چه نام دومنه یا نه نام شو درک سجیسی نفس تموم که فکر کنم نژاد زراکاریه تا الان هیچ تخم غریبی ما ندیدیم که مثلا درسی فکر کنم ولی چی آتی آرم طرف اوبریم شو خیلی سلاف میتونم الان بود الان یه آیدم شد تا حال کنم مثلا یه خیبم چی کار باته داره؟ آقا چی کار باته داره؟ پژمان باید کلر اسمش ده پژمانه ده سیکو هرچی خوش دوربین ایتسن اصاف ده خوبه پژمانه ما برق نمیده از راسته آقایی مثلا چی دید بخی از اون ما قدم ترکیب کنم ظرفی نامیده میشه شد کنه نیست چطوریه؟ پژمان آخر بخاطر در مسیحی خیلی
بعد پیچ الله bien خب bien مشکل bien اوی سرد خیلی کیف bien راحت خیلی بخیریم میخواییم مبرن دنبالش احتمالش 40% رفت نخونم مرغن دیگه دیگه زغالم بردم بالا با نفت پیدا کنم نفت اصلا من این موقع پژمان حتی نگاه موقع پژمان وقت این پژمان که تخم میده فقط یه چی نشون دیدم فقط بخندیم این موقع پژمان دبست 3 ساعت زون کندی قط گندم منی 300,000 تومن 350,000 تومن دست زرع میتسن سویا و ای گیرونی به ایمت زون بجنی یه نبینی تا نشون اشرف رنش ایوه دبا الا خدایی من کار ندارم یعنی آیت زایده بینه ما تو اینه پیدا کنی فقط یه نفر خوشحالی ویو نه یار اوه میگه اوه میگه دبا معیار خودی تا جا رو بیدم شاست مرغ کنین بحث این مرغ کنین مرغدایی هاشون یه ساعته اوی خرید الا بیا ایوه میگوی گندم بره الان بالا چی نشون تیدم به یه خراس فوق قدر میشه ساعته بخره الا یان سیتی تا جا الا یان بالا سیتی تا بیام بالا نشون تیدم دقیقا یکم هارته کشید سه تاپ پژمان کشینم بگو پژمان منی 350,000 تومن سه پژمان سون بسده این پژمان خدا مال باشه؟ یه سنه؟ یه تاقم کشینم یه ساعت سر در دقیق قط حضور من اینه معیار عدیشی میده میرسی من عاشق شدی نه یار نه تو بودی گندم منی 350 تومنی خیلی سن چی نه تازه بود تمام برنزه ندارم اویخ راسیون تمام برنزه نخیرم قصر اویخی کن راسیونسی به نظرم اصلا غذا ناقصه کنه غذا نیخره چوی اصلا گاهی بریز جیزه
مرغا ایتسنیان ای اوتسنیرا بیا نه نه شو کتاب بخونیمش یه نزی خوب نشکنیش بخیریم شو بخونیمش بخونیم بخیریم فرق داره یا اول این مرغ از اینترنت مرغ ترکیه سلطان همشیگان اون نجات سیاه بگیر رو منم بعد ایگاه یه قد آرومه هیچ وقت خشونت بهشون نیبینه اصلا هیچ در 3 کیلو مرغ دیما فاصله گرفته سفای زدا زندگی کنه بعدش هم خروسی که ما داریم اصلا نیخواش یعنی به هیچ عنوان باش نمیکنه اصلا دورش نیاره تازه بجارش هم میزننش بجانتینه بباره تا او برم بالا او نیاره صافنه پنکی تمام بده غذا خليه بشي چی با بخری؟ آشام
گرم چیه؟ بابایی ایتی خیلی هوا گرم من حالا خودم کیف چیزی خوش Não, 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 não.